فرهاد نفس عمیقی کشید و گفت چشم، من فردا میرم، رضایت میدم تو آزاد بشه. اینو که گفت مامان لبخندی زد. خیر ببینی، والا منم راضی نیستم به رفتن شما، اما خودتون میبینید که راهی نیست جز این. مهین چه ازدواج بکنه چه مجرد بمونه دیگه تو این شهر امنیت نداره. والا به خدا الانم که محمود زندونه، هر بار مهین میره بیرون و برمیگرده همش خودخوری میکنم که نکنه بلایی سرش اومده باشه. میگم نکنه محمود دوستی چیزی داشته باشه و برای انتقام اونو بفرسته سر وقت مهین. مامان که برای کشیدن شام رفت، فرهاد با اخمایی در هم گفت شک دارم به درستی کارم مهین. آهی کشیدم و گفتم فعلا انگار چاره دیگه ای نیست فرهاد. نگران نباش، انشالله که مشکلی پیش نمیاد. آرایشگر آخرین قسمت از موهامو فر کرد و با مرتب کردن گیره ها چند قدمی عقب رفت و با لبخندی گفت ماه شدی. آقای دامادم که منتظره. لبخندی زدم و ازش تشکر کردم. هرچند از آرایش غلیظ روی صورتم راضی نبودم و 2 بار مجبورش کرده بودم کمی از آرایشمو کم کنه، اما بازم تغییر زیادی کرده بودم. پیراهن بلند و سفید بدون پفی تنم بود و موهای بلند و بازم تا روی کمرم میرسید. پشت چشمم و سایه ملایمی کشیده بود و رژ صورتی که به سختی کم رنگش کرده بودم تا کمی بالاتر از لبم کشیده شده بود. آخرین نگاهو تو آینه به خودم انداختم و شال سفید رنگ نازکی رو روی موهام انداختم و به سمت در خروجی آرایشگاه رفتم. فرهاد جلوی در ایستاده بود و دست گل رز قرمز رنگی دستش بود. تو کت و شلوار مشکی خیلی براسنده شده بود. لبخندی زدم و قدمی به سمتش برداشتم. دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی داستان‌های جذاب عاشقانه. ممنون میشم با لایک کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. از هیجان رسیدم به مردی که سالها عشقش رو تو قلبم نگه داشته بودم تمام جونم میلرزید. دلم میخواست زودتر عقد کنیم و از اون شهر بریم. 2 روز قبل محمود مرخص شده بود و بلافاصله بعدش عمه هم حال عمومیش بهتر شده بود و برگشته بود خونه. بعد از اون مادرم حتی اجازه نداده بود پامو از در خونه بیرون بذارم. فقط اون روز با همراهی فرهاد و عمو فرید اومده بودم آرایشگاه و فرهادم بلافاصله رفته بود خونه و حال حاضر آماده برگشته بود دنبالم. عمو فرید میگفت محمود درگیر مادرشه و اصلا وقت نمیکنه کاری کنه و از اون گذشته اصلا خبر نداره مهین داره عقد میکنه. اما مادرم میگفت بهتر احتیاط کنیم و حواسمون به اطرافمون باشه. با کمک فرهاد سوار ماشین گرزدش شدم. فرهاد سوار ماشین شد، در ماشین رو بست و فوری به سمتم برگشت و با هیجان گفت ببینمت. با خنده کمی شالم و عقب کشیدم. فرهاد نگاه مهربونی به هم انداخت و دستم رو گرفت و بوسه‌ای روی اون زد و سمسمه کرد. فکرشم نمی کردم، حتی تو خواب و رویا هم نمی دیدم که روزی بتونم بهت برسم. از چه روز و شبای تلخ و سختی عبور کردم تا به اینجا رسیدم. پس بدون که قدر تو با ذره ذره وجودم میدونم و هرگز اجازه نمیدم تو زندگی با من سختی بکشی. تا آخر عمر بابت جواب مثبتی که بهم دادی و منتی که سرم گذاشتی و اجازه دادی در کنارت باشم بهت مدیونم عزیزم. به سختی جلوی گریه‌مو گرفتم. حسی که این بار داشتم قابل مقایسه با هیچ حسی نبود. پر از شور و شوق و امید به آینده. از فکر زندگی کردن با فرهاد سر ذوق می اومدم و کل وجودم سرشار از شادی می شد. تا برسیم خونه فرهاد دستم رها نکرد و یه ریز از علاقه شدیدش به من گفت. دلم میخواست اون لحظه ها رو موندگار کنم و تو خاطرم برای همیشه ثبتشون کنم تا با یادآوریشون قلبم لبریز از شادی بشه. جلوی در خونه از ماشین پیاده شدم و با همراهی فرهاد و چند تا از دوستای دانشگاه هم که جلوی در منتظرمون بودن وارد خونه شدیم. مامان اسفند به دست و استقبالمون اومد و محکم منو در آغوش کشید و با بغض و گریه‌ای که سعی می‌کرد جلوشو بگیره بهمون تبریک گفت. مراسم عقد خیلی ساده و خودمونی برگزار شد. خواسته خودم هم همین بود. ما فامیل زیادی نداشتیم و فرهادم کسی رو شیراز نداشت. مادرم محض احتیاط حتی عمه فتانه رو هم دعوت نکرده بود و چند تا مهمونی که تو خونمون بودنم همه از همسایه‌ها بودن. به خواست خودم نهالو که یه لباس عروس سفید به تن داشت بغل گرفتم و عاقد مشغول خوندن خطبه عقد شد و من خیلی زود با مهریه مشخص و داشتن حق طلاق و تحصیل به عقد دائم فرهاد در اومدم. قرار بود بعد از عقد 2 روز بریم اطراف شیراز و مادرم قول داده بود از نهال عین چشماش مراقبت کنه تا ما یه سفر 2 روزه بریم و بعد برای جمع کردن وسایلمون و رفتن به اهواز برگردیم. بعد از تموم شدن مراسم عقد و گرفتن کادوها، مهمونا بعد از صرف شیرینی و چای کم کم به خونه هاشون رفتن.
با خلوت‌تر شدن خونه مادرم اشاره‌ای بهم کرد تا برم تو اتاقم. منم که هیجان تنها شدم با فرهادو داشتم، بی حرف به سمت اتاقم رفتم. روی تخت نشسته بودم که ضربه‌ای به در خورد و فرهاد وارد شد. با دیدنش با هیجان از جا بلند شدم و لبخندی زدم. فرهاد بهم نزدیک شد. دست انداخت دور کمرم و منو که از هیجان به خودم میلرزیدم محکم به آغوش کشید. و زیر گوشم سمسمه کرد: دوست دارم. عشق به تو انگار توی تمام تار و پود بدنم رفته. اینا رو گفت و لبای داغش رو روی پیشونیم گذاشت و به محض تماس لباش با پیشونیم انگار تمام قصه ها و غمای قلبم دود شد و رفت هوا. عجیب بود. از لمس شدن توسط محمود بیزار بودم، اما تو بغل فرهاد احساس آرامش عجیبی داشتم که حاضر نبودم با هیچ چیزی عوضش کنم. روی تخت نشستم و فرهاد کنارم نشست. دست دور کمرم انداخت و سرمو به شونش تکیه داد و گفت: تو تک تک روزایی که جبهه بودم شوق دیدن تو بود که منو سر پا نگه می داشت. من سنم کم بود، سرم باد داشت. وقتی رفتم جبهه تازه فهمیدم چی کار کردم. جنگ اسمش جنگ بود. از دور شاید زیاد وحشتناک نبود، اما توش وحشت بود، ویرونی بود، مرگ بود. یادمه وقتی واسه اولین بار یکی جلوی چشمم تیر خورد و تو بغلم جون داد تا چند روز خواب چشمم نمی اومد. همش وحشت اینو داشتم که منم همین بلا سرم بیاد. یه عکس 3x4 ازت داشتم. با همون عکس بود که روحیه میگرفتم و سر پا میموندم. با اعتراض گفتم: عکس من از کجا آورده بودی؟ میشه بعدم به هم نشون بدی؟ فرهاد خندید و دست برد تو جیبش و عکسی از تو جیب کتش بیرون آورد و گفت: نیاز نیست بعدم بهت نشون بدم. این همیشه همراهمه. هیچ وقت نتونستم از خودم دورش کنم. عکسو گرفتم و نگاش کردم و مشتی به بازوش کوبیدم و گفتم: عکس از این بهتر نبود؟ وای تو رو خدا ابروهامو نگاه کن. خدای من، اینو از کجا آوردی؟ و خواستم عکسو بندازم اون طرف که فرهاد سری عکسو ازم گرفت و گفت: چی کار میکنی دختر؟ من این عکسو دوست دارم. با التماس گفتم: تو رو خدا، وای من تو این عکس خیلی بد افتادم. اصلا اونو از کجا آوردی؟ بده به من، یکی بهترشو بهت میدم. ابروی بالا انداخت و چی گفت: نمیدم. اصلا هم بحث نکن. این عکس برای من یادآور خاطرات خوش گذشته است. هر کاری کردم حریفش نشدم و در نهایت با تقیی که به در خورد ازش فاصله گرفتم. مادرم سرکی به داخل کشید و گفت: داره دیرتون میشه بچه‌ها. تا هوا تاریک نشده بهتره برید. منم یه دلشوره افتاده به جونم. میترسم این پسر بیاد و کار دستمون بده. سرخوش گفتم: نمیاد مامان جان. علم غیب نداره که. مادرم با نگرانی وارد اتاق شد. چی بگم مادر؟ عموت از دهنش در رفته به فتانه گفته. میترسم اونم به فاطمه بگه و یه جوری به گوش محمود برسه. شما هم جمع کنید 2 روز برید یه سمتی تا ببینیم بعدش چی میشه و خدا چی میخواد. فرهاد چشم میگفت و همراه مادرم از اتاق بیرون رفت. منم سری لباس عوض کردم و آرایشم رو پاک کردم و با برداشتن ساکی که از قبل حاضر کرده بودم از اتاق بیرون زدم. با همراهی عمو فرید و مامان به سمت کوچه رفتیم. نهالم بغل فرهاد بود و کمی بیقراری میکرد. عمو فرید که داشت ساک رو عقب ماشین میذاشت نزدیک فرهاد شدم و گفتم: میخوای نهالا هم ببریم؟ میترسم بیتابی کنه. من مشکلی با بردنش ندارم و فرهاد سری تکون داد: نه، عادت میکنه. فقط نگرانم مادرت اذیت بشه. نگران مامان که نمیخواد باشی. اون نهالو خیلی دوست داره. اما من به خاطر خود بچه میگم. هنوز حرفم تموم نشده بود که عمو فرید فرهادو صدا زد و گفت: آقا فرهاد، بیا چرخ ماشین رو ببین، انگار کم باده. نهال رو از بغل فرهاد گرفتم و واسه اینکه آروم بشه کمی از ماشین فاصله گرفتم و مشغول خوندن شعری براش شدم. چند قدمی از ماشین دور شده بودم که مادرم با حرص صدام زد: کجا میری مهین؟ زود برگرد تو ماشین. برگشتم تا جواب مادرم رو بدم که چشمم به پیکان سفید رنگی افتاد که درست وسط خیابون پارک کرده بود. مرد جوونی که کلاه نقابداری روی سرش بود پشت فرمون نشسته بود. همه چیز انگار تو یه لحظه اتفاق افتاد. ماشین یه دفعه روشن شد و با سرعت بالایی به سمت من حرکت کرد. برای لحظه ای انگار تمام بدنم قفل شده بود. با شنیدن صدای داد فرهاد و جیغ مادرم به خودم اومدم و محکم نهال تو بغلم فشردم و به سختی قدمی به عقب برداشتم. ماشین با سرعت رد شد و از کنارم گذشت. از شدت ترس و وحشت قلبم تون تون میزد. زبونم بند اومده بود و تمام بدنم میلرزید. فرهاد سری به سمتم دوید و منو نهال و محکم بغل گرفت و گفت: خوبی عزیزم؟ اصلا نمیتونستم حرف بزنم.
فقط از ترس به خودم میلرزیدم. با کمک فرهاد و عمو فرید برگشتیم خونه. مادرم مدام گریه میکرد و محمود و نفرین میکرد. وارد سالن که شدیم تازه تونستم نهاله از بغلم بیرون بکشم. بچه ترسیده به هم چسبیده بود و حقیق گریه میکرد. محمد نهاله بغل گرفت و بردش تو اتاق تا از اونجا فاصله بگیره. با دستایی لرزون لیوان آب قند از دست مامان گرفتم و یه نفس تر کشیدم. تازه انگار جون به تنم برگشته بود. از ترس اینکه ممکن بود بلای سر نهال بیاد داشتم دیوونه میشدم. تازه انگار به خودم اومده بودم. بغضم شکست و با صدای بلندی زدم زیر گریه. فرهاد کنارم نشست و دست انداخت دورشونم. آروم باش عزیزم. آروم باش جونم. تموم شد. همه چی تموم شد. مادرم با حرص چنگی به موهاش زد و با خشم به عمو فرید گفت: دیدی فرید؟ دیدی چی کار کرد؟ ای خدا از رو زمین ورد داره. ای خدا، ما از دست این دیوونه باید چی کار کنیم؟ عمو فرید مات و مبهوت روی مبل نشست. معلوم نیست کار محمود باشه منصور جان. حرف عمو با دادی که مادرم زد قطع شد. پس کار کیه؟ هان؟ کار کدوم بی پدریه؟ کی با دختر من دشمنی داره غیر از اون حروم لقمه؟ فرهاد با جدیت گفت: اشتباه کردم، رضایت دادم. نباید این کارو میکردم. الانم فردا تو اولین فرصت ازش شکایت میکنم. عمو فرید با صدای گرفته‌ای گفت: اول باید مشخص بشه که این حادثه عمدی بوده یا نه. به سختی لب باز کردم. عمدی بودم. عمدی بود. تا دید من وسط کوچه‌ام ماشین رو روشن کرد و با سرعت به سمتم اومد. وای خدایا، اگه نهال طوریش میشد چی؟ دستم رو روی صورتم گذاشتم و زدم زیر گریه. فرهاد کمرم رو ماساژ داد. آروم باش مهین جان، ازش شکایت میکنم. این بار جرمش اقدام به قتله. حکم سنگینی براش بریده میشه. عمو فرید کلافه از جا بلند شد. سویچ ماشینشو برداشت و گفت: من میرم یه سری به خونه فاطمه بزنم. ببینم محمود کجا بوده. شما هم تحت هیچ شرایطی، تاکید میکنم، تحت هیچ شرایطی از این خونه بیرون نیایید. بمونید بهتون زنگ میزنم. مادرم با خشم گفت: میخوای بری چی کار؟ همه چیز مشخصه فرید. محمود حتما شنیده مهین داره ازدواج میکنه، زده به سرش و اومده تلافی کنه. خدا بهمون رحم کنه. وای که اگه مهین عقب نمیرفت. خدایا، خودت ازش نگذر. فرید، رفتن تو هم هیچ فایده ای نداره. الان فقط باید برید از محمود شکایت کنید. همین. عمو فرید سری تکون داد و بی حرف از خونه بیرون رفت. فرهادم با اخمایی در هم رو به مادرم گفت: اگه شما اجازه بدید من مهینو ببرم خونه خودم. فکر کنم اینجا نباشیم بهتر باشه. مادرم با غصه کنارم نشست و محکم بغلم کرد. تو بغلش دوباره بغضم شکست. دستی به کمرم کشید و گفت: آروم باش دردت بجونم. آروم باش. پاشو تا اوضاع بدتر از این نشده برو خونه شوهرت. اینجوری خیال منم راحت تره. از مادرم و برادرم خداحافظی کردیم. نه حالا که خوابش برده بود خودم بغل گرفتم و با احتیاط سوار ماشین شدیم و به سمت خونه فرهاد رفتیم. تا اون روز خونش رو ندیده بودم. توی ساختمون 3 طبقه زندگی میکرد. خونش طبقه دوم بود. یه واحد 90 متری جمع و جور و مرتب که بهش نمیومد صاحبش یه مرد مجرد باشه. نه حالا با راهنمایی فرهاد سر جاش خوابوندم و برگشتم تو سالن و برای اینکه حالا هوامون عوض بشه لبخندی زدم و گفتم: فکر میکردم با یه خونه شلوغ و در هم بر هم طرفم، اما انگار نه. خونت خیلی تمیز و مرتبه آقا فرهاد. فرهاد خندید، از اون خنده هایی که دل و دین ازم میبرد و گفت: پس چی فکر کردی؟ من از وقتی یادمه مستقل بودم، چه قبل ازدواجم با بشرا چه بعدش. بشرا زیاد اهل کار خونه نبود، مخصوصا با وجود بارداریش. من خیلی مراعاتشو میکردم تا یه وقت به سرش نزنه و بره دنبال سخت کردن بچمون. دلم نمیخواست از گذشته حرف بزنه. هر حرفی در مورد گذشته حالمو به هم میریخت. چرخی تو خونه زدم و رو به فرهاد گفتم: مواد لازم برای یه ماکارونی خوشمزه تو خونت پیدا میشه آقا داماد، که شام اولین روز مشترک رو برات درست کنم یا نه؟ فرهاد با ذوق بله‌ای گفت و خیلی زود هر دو مشغول حاضر کردن شام شدیم. موقع آشپزی از برنامه‌هامون واسه آینده میگفتیم. فرهاد میگفت چند سالی میریم اهواز و اگه شرایط بهتر شد برای زندگی و کار میریم تهران. فکرای زیادی تو سرش بود. دلش پیشرفت می‌خواست و از یه جا موندن و راکد شدن بیزار بود. شام اون شب تو فضای صمیمانه‌ای خورده شد. اما هرچی با آخر شب نزدیک‌تر می‌شدیم، اضطراب و نگرانی منم بیشتر می‌شد. ترس اینو داشتم که فرهاد ازم خواسته‌ای داشته باشه. و من هر چقدرم که فرهادو دوست داشتم و از لمس کردنش خوشم میومد، اما تصور رابطه داشتن برام عذاب‌آور بود. اما خب فرهاد تقصیری نداشت. حتی چیزی از گذشته من و علت طلاقم هم نمیدونست. شرمم میشد بهش بگم،
بگم که عموی تنیم همچین بلایی سرم آورده و ترجیح میدادم این موضوع رو اصلاً مطرح نکنم. بعد از خوردن شام فرهاد نگاهی به صورت رنگ پریدم انداخت. مهین جان، خوبی؟ دست با چه لبخندی زدم. خوبم مرسی. فقط نگران مادرمم. زنگ بهش بزنم ببینم عمو فرید چی کار کرده. فرهاد اشاره‌ای به تلفن کرد. راحت باش. اینجا دیگه خونه خودته. من میرم یه دوش بگیرم. تو هم راحت زنگ تو بزن. چشمی گفتم و به محض رفتن فرهاد تلفن رو برداشتم و با خونه تماس گرفتم. صدای گرفته ی مادرم که پیچید تو گوشی با نگرانی گفتم سلام مامان، طوری شده؟ تویی مادر، نگرانت بودم. چرا زودتر زنگ نزدی؟ یادم رفت، ببخشید. عمو فرید چی شد؟ برگشت؟ مامان گیج و من گفت آره دخترم، آره برگشت. میگفت رفته با عمت صحبت کرده. محمودم انگار خونه بوده. میگه عمت قسم خورده دست روی قرآن گذاشته و گفته محمود اصلا از صبح از خونه بیرون نرفته. گفته اصلا از ازدواج تو خبر نداشته. انگار وقتی شنیده ازدواج کردی با مش زده با آینه و دستش چند جاییش وخیه خورده. فریدم تا همین الان بیمارستان بوده. نیم ساعتی محمود رسونده خونه و برگشته. میگفت محمود خیلی عصبانی شده. کلی دریوری بار ما کرده، اما عمود باهاش صحبت کرده و بهش گفته تو دیگه ازدواج کردی و بهتر فکر تو رو از سرش بیرون بندازه. چی بگم والا مادر؟ دلم شور میزنه. کاش زودتر میرفتید. اهوازم رفتید اصلا سراغ اون اکرم و دخترش نرید. ای خدا، آخه درد سر تو یکی دوتا نیست که. بری اونجا هم اون مادر و دختر راحتت نمیذارن. با تعجب گفتم اونا کاری به من ندارن مامان. چرا اینطوری فکر میکنید؟ بشرا و فرهاد توافقی طلاق گرفتن. اصلا شاید تا الان بشرا ازدواج کرده باشه. مادرم آهی کشید. من که چشمم آب نمیخوره. از همون موقعی شما بچه بودید اکرم همیشه میگفت فرهاد تو خونه خودم بزرگ شده و تهش هم داماد خودم میشه. من بعید میدونم بتونه بودن تو کنار فرهادو قبول کنه. از من به تو نصیحت دخترم. تحت هیچ شرایطی وقتی رفتید اهواز سر وقت اون خانواده نرید. یه مدت اونجا بمونید، بعد که آبا از آسیاب افتاد برگردید همینجا. پیش خودم باشی خیالم راحت تره. آهسته گفتم مامان، فرهاد هیچی از قضیه قاسم نمیدونه. من نمیدونم چطور بهش بگم. مادرم عجولانه گفت واسه چی میخوای بهش بگی؟ این موضوع یه چیزی بوده تو گذشته یا تو و تموم شده و رفته. سمسمه کردم نمیشه نگم. فرهاد کل زندگیشو واسه من تعریف کرده. من چطور همچین چیز مهمی رو ازش مخفی کنم؟ اونم وقتی که هنوز ترس دارم از نزدیکی بیش از حدش. ترس منو که ببینه چی پیش خودش میگه. دختر تو خونه نبودم که بذاره پای حجب و حیا. مادرم مکسی کرد. نظر منو میخوای مادر؟ بهش نگو. یکم هم روی خودت کار کن. این همه روانشناس رفتی هنوز نمیتونی نزدیکی یه مردو تحمل کنی؟ مهین، هر کاری میکنی حقیقتو براش نگو. لازم نیست فرهاد بفهمه تو خانواده ما چه اتفاقی افتاده. چیزی که تموم شده دیگه تموم شده. هم زدنش فقط همه چیزو خراب میکنه. بعدش هم این موضوع توف سر بالاست. غریبه که نبوده. عموت بوده. آبروی خانواده‌مونم جلوی فرهاد میره. تو هم سعی کن کنار بیای با شرایط. روزی 100 بار به خودت بگو این مرد نه قاسمه، نه محموده که شبیه قاسم باشه. فرهاده، همونی که همیشه دوستش داشتی. همونی که برای رسیدن بهش از خیلی چیزا گذشتی و پی خیلی چیزا رو به تنت مالیدی. نهایت یک بار نتونستی، فرهاد درکت میکنه. اما سعی کن رو خودت کار کنی و گذشته رو فراموش کنی. قاسم زندانه. محمودم از زندگیت رفته. دیگه کسی نیست که تو رو به یاد گذشته و اتفاقات تلخش بندازه. پس تو هم سعی کن بهشون فکر نکنی. آهی کشیدم و گفتم سعی میکنم مامان. نگفتی. عمو چطوره؟ بد نیست، ولی خیلی فکرش درگیره. میگه محمود کار دستمون میده. ما اصلا بهش نگفتیم تو میخوای بری اهواز. اما خودش چند تو عصبانیت گفته مهین اگه تو این شهر بمونه من روز خوش واسش نمیذارم. پسر انگار پاک زده به سرش و عقلشو از دست داده. بابا محمود کی اینطوری بود؟ من اونقدر محمودو قبول داشتم و اونقدر پسر آقایی بود که تو رو بهش دادم. اما حالا این پسر، نمیدونم چی بگم مادر. کمی دیگه با مادرم حرف زدم و بعد تلفنو گذاشتم. چند دقیقه همونجا نشستم و وقتی دیدم خبری از فرهاد نشد از جا بلند شدم و سرکی تو اتاق کشیدم. کلا خونه 2 اتاق خواب داشت. توی اتاق تخت نهال بود و توشکی کنار تختش جمع شده بود که حد زدم واسه فرهاد باشه. چند باری ازش شنیده بودم که پایین تخت نهال میخوابه. یواشکی در اتاق دیگر رو باز کردم. اتاق تقریبا بزرگی بود که یه تخت 2 نفره وسطش بود و
نور آباژور کمی اتاق روشن کرده بود. فرهاد روی تخت خوابیده بود. اول فکر کردم خوابه و با خودم گفتم میرم پیش نهال میخوابم. اما تا خواستم در رو ببندم صدای فرهاد به گوشم رسید. کجا میری عروس خانم؟ نمیای بخوابی؟ دست باچه برگشتم و گفتم چیزه؟ من یعنی نهال تنها میترسه. شب بیدار میشه ببینه کسی نیست تو اتاقش تاریکه. به اینجا یه حرفم که رسیدم دستم روی دهنم گذاشتم و حرفمو خوردم. فرهاد آهی کشید و سمسمه کرد. دنیای نهال همیشه تاریکه. اون از تاریکی ترسی نداره عزیزم. منم اگه پیشش میخوابیدم واسه این بود که تنها نباشم. بیا تو. نهال خوابش سنگینه، بیدار نمیشه تا صبح. با غصه وارد اتاق شدم. واقعا سخت بود کنار اومدن با مشکل نهال. این که جز سیاهی چیزی نبینی و هیچ درمونی برای دردت نباشه. نمیدونم حکمت این اتفاق چی بود. یه نوزاد چرا باید از اول زندگیش به خاطر خطای مادرش اینقدر اذیت میشد. با غصه جلو رفتم و کنار فرهاد نشستم. حس کردم ناراحته. اونقدر ناراحت که تا نزدیک شدم با سرانگشت خیسی چشماشو گرفت و همونطور که خیره بود به سقف زمزمه کرد. به نظرت من تو این ماجرا گناهکارم؟ چرا همچین حرفی میزنی؟ تو تمام این مدت تو برای نهال هم پدر بودی هم مادر. چطور میتونی در مورد خودت اینجوری حرف بزنی فرهاد؟ گاهی وقتا میگم شاید نباید به بشرا اصرار میکردم تا این بچه رو به دنیا بیاره. شاید خدا میخواسته اینجوری جلوی تولد نهالو بگیره، اما من لجبازی کردم. اونقدر پافشاری کردم تا نهال به دنیا اومد. بچه‌ای که هیچ وقت نمیتونه دنیای اطرافشو ببینه، هیچ وقت نمیتونه وارد جامعه بشه. من قلبم آتیش میگیره وقتی به این فکر میکنم که نهال نمیتونه زیبایی‌های این دنیا رو ببینه. نمیتونه منو ببینه. نمیتونه خودشو ببینه. هیچ درکی از رنگا نداره. وای مهین، گاهی که بهش فکر میکنم تا مرز جنون میرم. کمی خودمو بهش نزدیک کردم. دستشو گرفتم و گفتم نهال قشنگیای این دنیا رو نمیبینه، اما زشتیای این دنیا رو هم نمیبینه. خدا اگه میخواست این بچه به دنیا نیاد کسی نمیتونست جلوشو بگیره. اگه میخواست این بچه به دنیا نیاد به دل تو هم مینداخت تا برای صدق جلوی بشرا رو نگیری. پس لحظه عذاب وجدان نداشته باش. قسمت بوده تا نهال به دنیا بیاد. شاید قرار بوده با به دنیا اومدنش تو رو صبورتر کنه و درسای زیادی به ما بده. فرهاد لبخند تلخی زد. نمیدونم عزیزم. اینا رو خودم به خودم میگم. اما حریف افکاری که تو سرم هست نمیشم. بی خیال. ولش کن. اولین شبیه که کنارمی. شبای زیادی در حسرت نبودنت بودم و تو خیالم باها زندگی کردم. نمیخوام این شبو خراب کنم. اینو گفت و به سمتم برگشت. دست دور کمرم انداخت و کمی به هم نزدیک شد. نفسم تو سینه حبس شد و ناخواسته تمام بدنم سرد شد. فرهاد با شک و تردید گفت مهین جان، طوریت شده؟ چرا اینقدر سردی؟ نفس عمیقی کشیدم و گفتم خوبم، فقط یکم خستم. روز خوبی بود ولی تهش خیلی بد تموم شد. ببخشید. فرهاد آروم پیشونیمو بوسید. بگیر بخواب. فردا در مورد همه چیز حرف میزنی. نفس راحتی کشیدم که فرهاد هیچ خواسته اون شب ازم نداشت و کنارش خوابیدم. فردای اون روز با بوی خوش کره از خواب بیدار شدم. فرهاد نبود و صدای ضعیفی از تو آشپزخونه می اومد. کمی دقت کردم. صدای فرهاد بود که با لحن بچگونه‌ای با نهال حرف میزد. لبخندی زدم و کش و قوسی به بدنم دادم و از اتاق بیرون زدم. فرهاد مشغول درست کردن صبونه بود و نهال تو صندلیش نشسته بود و با ذوق برای شعرهای فرهاد دست میزد. حواسشون به من نبود. چند دقیقه ایستادم و خیره شدم به نهال و سعی کردم خودمو بذارم جاش. تصور اینکه هیچی رو نتونی ببینی، هیچ رنگی رو، هیچ آدمی رو. تصورشم اشک نشوند روی گونم و به این فکر کردم که بشرا چطور تونسته با سهل انگاری این بلا رو سر دخترش بیاره و بعد ترکش کنه. فرهاد لحظه‌ای سرشو بالا گرفت و چشمش به من خورد و لبخند قشنگی رو لبش نقش بست. صبحت بخیر عروس خانم. چرا اونجا ایستادی؟ کمی جلو رفتم و گفتم چی کار داری میکنی؟ دارم املت مخصوص درست میکنم. بود دوباره دست و صورتتو بشور و بیا که اگه اینو نخوری ضرر کردی. بعد از خوردن صبونه‌ای که واقعا به قول فرهاد مخصوص بود، دست و صورت نهال شستم و لباسشو عوض کردم و نشوندمش وسط سالن و چند تا اسباب بازی دادم دستش و خودمم کنار فرهاد نشستم و براش از ماجرای دیشب گفتم. ماجرای رفتن عمو فرید به خونه عمم. فرهاد بعد از کمی سکوت گفت جز محمود کی میتونه همچین کاری کنه؟ کمی فکر کردم. هیچکس. واقعا هیچکس فرهاد. ما تو این سالها هیچ دشمنی نداشتیم. اصلا کاری به کار کسی نداشتیم که بخوایم دشمن داشته باشیم.
فرهاد خیره شد تو چشمام. مهین جان، تو مطمئنی اون اتفاق عمدی بود؟ خب تو وسط کوچه بودی و اونجا هم که پر رفت و آمده. سری تکون دادم و گفتم شک ندارم عمدی بود. مامان که صدام کرد من برگشتم و ماشین رو دیدم. راننده‌اش یه کلاه لبه‌دار مشکی سرش بود و نتونستم صورتش رو ببینم. اما شک ندارم. مطمئنم وقتی با اون سرعت به سمت ما اومد عمدی در کار بود. چی بگم والا؟ اینجوری که معلومه هیچ شاهدی نداریم که بتونه ثابت کنه کار محمود بوده. درسته ازت کینه داره و علنی تهدیدت کرده. اما خب نمیشه ثابتش کرد. منم که رضایت دادم و اون پرونده مختومه شده و نمیشه دوباره به جریانش انداخت. به نظرم چند روز اینجا بمونیم، سفر رو فعلا بی خیال بشیم. من کارامو جمع جور کنم و بعد یه سر بریم اهواز. با فرهاد موافق بودم. اصلا شرایط روحی خوبی واسه سفر نداشتم و ترس دوباره دیدن محمود باعث میشد که بخوام هر چه زودتر از اون شهر برم. یه هفته تو خونه فرهاد بودم و تنها راه ارتباطیم با مادرم از طریق تماس تلفنی بود. اما فرید و فرهاد هر دو مخالف دیدار ما بودن. مادرم هم میگفت وقتی میرم خرید گاهی وقتا حس میکنم یه موتوری مراقبمه. فرهادم میترسید کسی مامانو تعقیب کنه و خونه فرهادو پیدا کنه. برای همین ترجیح دادیم کمی محتاط‌تر عمل کنیم. بعد از یه هفته تو اوج گرمای تابستون وسایلمون رو جمع کردیم. فرهاد تو اون خونه مستاجر بود و میخواست خونه رو به صاحب خونه پس بده. وسایلش رو هم بفروشه. اما فرصتی برای این کار نداشتیم. و بازم اما فرید بود که به دادمون رسید و با گرفتن یه وکالت از فرهاد قول داد همه کارهای مربوط به تحویل خونه و فروش وسایل رو انجام بده و پولش رو واسه فرهاد بفرسته. رفتن از شهری که سالهای زیادی از عمرمو توش گذرونده بودم سخت بود، اما شوق دیدن شهری که تو بچگی توش بزرگ شده بودم این غمو برام کمرنگ میکرد. با کلی پلیس بازی تونستم قبل از رفتن مادرم و داداشامو ببینم. تو یه هتل با هم قرار گذاشتیم و عمو فرید با احتیاط زیاد همه رو آورد تا قبل از رفتن یه بار دیگه بغلشون کنم و ازشون خداحافظی کنم. مامان اونقدر گریه کرده بود که نفسش بند اومده بود. دل دور شدن از منو نداشت. میگفت میری شهر غریب و من دیگه نمیتونم زود به زود ببینمت. منم دلم خون بود. خوب میدونستم این رفتن شاید برای همیشه باشه و هیچ وقت موقعیت برگشت به شیراز رو نداشته باشیم. اما دل مادرمو خوش کرده بودم که تا چند وقت دیگه محمود از صرافت پیدا کردن من میگذره و شاید حتی سر عقل بیاد و ازدواج کنه. اون وقت ما هم میتونیم برگردیم شیراز و مادرم هرچند باورش نمیشد اما اونم دل خوش کرده بود به این حرفای من. در نهایت با ساک بزرگی که مادرم به زور بهمون داد تا همراه خودمون ببریم از هتل بیرون زدیم و سوار ماشین فرهاد شدیم و با کلی سلام و صلوات و دعای خیر راهی مسیر جدیدی شدیم تا زندگیمون رو از نو بسازیم. 6 ماه بعد خسته از تموم کردن ترم سختی که داشتم آخرین جزوه‌مو تو کیفم گذاشتم و از جا بلند شدم. بودن توی محیط جدید و دانشجوهای جدید کمی واسم سخت بود. به هر سختی بود تونسته بودم به عنوان مهمان تو دانشگاه اهواز مشغول به درس خوندن بشم و فرهاد قول داده بود با آشناهایی که داره بتونه حکم انتقالی دائممو بگیره. استادای جدید، درسای جدید و زندگی تو شهری که سالها بود ازش فاصله گرفته بودم و دور بودن از مادرم و بقیه واقعا خستم کرده بود. اما حضور فرهاد همیشه برام قوت قلب بود. فرهادی که توی اون 6 ماه صبورانه کنارم بود و با تمام مشکلات ریز و درشتم کنار اومده بود. حتی بعد از 1 ماه از ازدواجمون وقتی دید موفق به برقراری رابطه نمیشم بدون جنجال منو برد پیش روانشناس. بدون اینکه حتی بپرسه این مشکل از کجا نشأت میگیره سعی کرد مشکلمو برطرف کنه و همین کارش اونقدر برام با ارزش بود که تمام تلاشمو کردم و بالاخره بعد از 3 ماه تلاش تونستم تمام و کمال همسرش بشم و کنارش به اون آرامشی که مدت‌ها بود از دست داده بودم برسم. بعد از ورودمون به اهواز چند روزی رو هتل موندیم و بعد فرهاد گشت و یه خونه نقلی اجاره‌ای نزدیک محل کارش پیدا کرد و کم کم زندگیمون به روال عادی برگشت. نه حالم صبح تا عصر میرفت مهد. گاهی من کلاس نداشتم و خودم میرفتم دنبالش و باقی اوقات که من تا شب کلاس داشتم فرهاد میرفت پیش. تو اون مدت حسابی به نهال عادت کرده بودم. دختر آروم و بی دردسری بود و مدتی بود که راه افتاده بود و هر بار تو راه رفتنش به مانعی میخورد و میافتاد زمین اشکم در میومد. دلم میخواست حکمت این اتفاقو بدونم که چرا یه طفل بیگناه اونقدر باید عذاب بکشه. فرهاد چند باری پیگیر درمان نهال شده بود. حتی قبل از شروع دانشگاه یه بار با هم رفتیم تهران و یه دکتر خیلی معروفم ویزیتش کرد و اونم عین بقیه آب پاکی رو ریخت دستمون و گفت مشکل نهال هیچ درمانی نداره
و بهتره به جای اینکه وقت و هزینه رو صرف درمانش کنیم تلاش کنیم اونو با همین شرایط بزرگ کنیم. سخت بود. قبول اینکه بچت هیچ وقت نمیتونه دنیا و آدماشو ببینه واقعا سخت بود. اما قبول نکردن و قصه خوردن در موردش دردی از دمون دوا نمی‌کرد. مجبور بودیم نقص نهال رو قبول کنیم و تلاش کنیم جوری بزرگش کنیم که خودش از پس کارهای روزمره‌اش بر بیاد. نهال دختر باهوشی بود. به شدت گوش تیزی داشت و به خاطر بودن تو مهد زودتر از انتظارمون زبان باز کرده بود. اما خب چون درکی از کلمات و اشیا نداشت سخت میشد کلمه‌ای رو بهش یاد داد. ولی تو همون مدت یاد گرفته بود. به فرهاد میگفت بابا، به منم میگفت ماما. وقتی براش غذا میآوردم اونقدر اسم مواد غذایی رو براش میبردم که کم کم اسم یه سریاشون رو یاد گرفته بود. فرهادم با این موضوع کنار اومده بود و فهمیده بود نمیتونه چیزی رو تغییر بده و قصه خوردنم دردی رو دوا نمیکنه. تو اون مدت هم هیچ خبری از بشرا و اکرم خانم نداشتم. فرهادم نمیخواست سراغی ازشون بگیره. میگفت دلیلی نداره حالا که زندگیمون با آرامش رسیده دوباره خودمون رو تو درد سر بندازیم. اما از شیراز بی خبر نبودم. با مادرم مرتب در تماس بودم. میگفت هنوز گاهی وقتا محمود اطراف خونه کشیک میده. و چند باری هم با عمو فرید رفته بود خونمونو دیده بود من نیستم. میگفت یه بارم جلوی مادرم زده زیر گریه که به مهین بگید برگرده شیراز. فقط اینجا باشه. دیگه کاریش ندارم. میذارم به زندگیش برسه. فقط اینجا و تو این شهر باشه. میگفت عمه هم از دستش آسی شده. چند باری تلاش کرده براش زن بگیره. اما محمود زیر بار نرفته و گفته تا ابد زن نمیگیرم. دروغ چرا؟ دلم براش میسوخت. خیلی هم میسوخت. میدونستم تو این ماجرا اون بیچاره هیچ تقصیری نداشته. اما شباهتش به اون نامرد باعث میشد اصلا دلم نخواد باهاش ادامه بدم. و این واقعا دست خودم نبود. چون من ماها زیر نظر روانشناس تلاش کرده بودم اما به جایی نرسیده بودم. ولی برعکس واسه فرهاد بعد از 3 ماه تونستم به نتیجه برسم. پس این نشون میداد که راه من و محمود واقعا از هم سوا بود. تنها چیزی که اون روزا از خدا میخواستم این بود که زندگی جدیدی واسه خودش تشکیل بده و خوشبخت بشه. چون عمیقاً معتقد بودم محمود لیاقت خوشبختی رو داره. از طرفی اصلا فکر نمی‌کردم وابستگی و عشق محمود نسبت به من اونقدر زیاد باشه و با طلاقمون اونقدر آسیب ببینه. گاهی عذاب وجدان میومد سراغم که به خاطر من محمود اینجور شده. اما وقتی با خودم خوب فکر می‌کردم می‌دیدم من هم مقصر نیستم تو اون ماجرا. یادم اون روز از دانشکده بیرون زدم و به سمت خیابون اصلی رفتم. چون خونمون نزدیک محل کار فرهاد بود ماشینشو در اختیار من گذاشته بود تا راحت‌تر رفت و آمد کنم. سوار ماشین شدم و به سمت خونه حرکت کردم. حوالی ساعت 5 عصر بود و معمولاً اون ساعت فرهاد نهال خونه بودن. میخواستم پشت چراغ قرمز وایسم که یه دفعه صدای بدی پیچید تو گوشم و همزمان ماشین تکونی به جلو خورد. با وحشت به عقب برگشتم. انگار ماشینی از عقب بهم زده بود. کلافه از ماشین پیاده شدم و تازه چشمم به مرد تقریباً جوونی افتاد که داشت سپر و بدنه یه ماشین خودش رو چک میکرد. با دیدن ماشین فرهاد که از عقب کمی آسیب دیده بود با حرص پا به زمین کوبیدم و جلوتر رفتم. مرد که سرش رو بالا گرفت برای لحظه‌ای حس کردم چقدر قیافش آشناست. اما اونقدر عصبانی بودم که زیاد فکر نکردم و گفتم خسته نباشید جناب. حالتون خوبه؟ پشت چراغ قرمز از پشت زدی ماشینم رو داغون کردی. این چه وضع رانندگی کردنه؟ اما مرد با ملایمت گفت من معذرت میخوام خانم. یه لحظه حواسم پرت شد نفهمیدم چی شد. تشریف بیارید یه گوشه من زنگ بزنم دوستم صافکاری داره. بیاد برآورده هزینه کنه من هر چی خرج ماشین شما شده رو تقبل میکنم. وقتی دیدم خیلی ملایم و با ادب حرف میزنه کمی کوتاه آمدم. قدمی به عقب برداشتم و نگاهی به ماشین کردم. ماشین من زیاد آسیب ندیده بود و برعکس ماشین خودش خیلی داغون شده بود. از طرفی میدونستم اگه دیر کنم فرهاد نگرانم میشه. واسه همین سری تکون دادم و گفتم لازم نیست من باید برم. مرد جوون با عجله جلو اومد. اینجوری که نمیشه خانم. خواهش میکنم یه شماره به من بدید. من باهاتون هماهنگ کنم برای کارای ماشین. مکسی کردم و شماره تلفن خونه رو روی کاغذ نوشتم و به دستش دادم. مرد نگاهی به شماره انداخت و گفت ببخشید فامیل شریفتون. مکسی کردم و نگاش کردم. چهرهش برام آشنا بود. انگار جای دیده بودمش. خودمو که معرفی کردم با حیرت سرش رو بالا گرفت. تو مهینی؟ با تعجب نگاش کردم. من فقط فامیلمو بهش گفته بودم. چطور اسممو فهمیده بود؟ مرد جوون که حیرتمو دید با صدا خندید. نشناختی؟ وای خدا، ببین دنیا چقدر کوچیکه. مهین، بعد این همه سال میگفتن تو بمبارون فوت شدید که.
چشمامو ریز کردم و با دقت بیشتری نگاش کردم. حدس می‌زدم توحید باشه. جز اون کسی همچین اطلاعاتی از من نداشت. با تردید گفتم توحیدی، درسته؟ خندید و گفت آره توحیدم. بعد این همه سال اهواز چی کار میکنی؟ چطور خبر فوت تو به ما دادن؟ مادرم خودش گفته بود. لبخند تلخی زدم. اشتباه به گوشت رسید آقا توحید. ببخشید، ولی من خیلی عجله دارم، باید برم. همسر و دخترم منتظرم هستن. توحید ابروی بالا انداخت و گفت ازدواج کردی؟ بچه هم داری؟ مبارکه به سلامتی. حالا چرا از من فرار میکنی؟ بابا من همون توحید چند سال قبلم. ما مثلا خواهر و برادر بودیم و چند سال با هم زندگی کردیم. بعدها مادرم بهم گفت که البته تو خواهر ما نبودی. البته همون بهتر که نبودی. دیگه داشت باشو از حدش فراتر میذاشت. دلم نمیخواست باهاش گرم بگیرم. واسه همین سری سمت ماشین رفتم و بی توجه به صدا زدن یه توحید با گفتن اینکه دخترم منتظرمه به سرعت از اونجا دور شدم. کمی که از اونجا فاصله گرفتم تازه متوجه شدم که توحید داره پشت سرم میاد. کلاف ضربه‌ای به فرمون ماشین زدم. از بچگی همیشه سمج بود و با سماجت به تمام خواسته‌هاش میرسید. چند بار از این کوچه به اون کوچه رفتم اما ولکن نبود. به اجبار جایی دورتر از خونه نگه داشتم و به سمت ساختمونی رفتم. و الکی جلوش ایستادم. چند لحظه‌ای گذشت. زیر چشمی متوجه توحید شدم. دیدم از رو نمیره. با قدمای بلند به سمتش رفتم. نزدیک شدم، شیشه رو کشید پایین و با لبخند خیره شد بهم. هرسی گفتم ببخشید، میشه بگی چرا داری تعقیبم میکنی؟ ابروی بالا انداخت و گفت چرا اینقدر جبهه گرفتی؟ بابا ناسلامتی ما چند سال توی خونه بودیم. تو جای خواهر من بودی. کلافه گفتم هر چی که هست از اون روزا خیلی گذشته. من و تو هم اون مهین و توحید قدیم نیستیم. من ازدواج کردم. همسرم خیلی حساسه و اگه چشمش به تو بیفته خون به پا میکنه. ازت خواهش میکنم از اینجا برو و برام دردسر درست نکن. توحید سری تکون داد و جوری که انگار بهش برخورده باشه ماشین رو روشن کرد و از اونجا دور شد. از رفتنش که مطمئن شدم ماشین رو روشن کردم و به سرعت به سمت خونه رفتم. اصلا از دیدن توحید خوشحال نبودم. دیدن توحید یعنی باز شدن پای بشرا به زندگیم و من اصلا این رو نمیخواستم. وارد خونه که شدم خسته کیفم و دم در گذاشتم و سلام بلندی کردم. فرهاد در حالی که نهال و بغل گرفته بود اومد جلوی در و با نگرانی گفت کجا بودی مهین؟ 1 ساعت منتظرتم. برم دست و صورتمو بشورم میگم برات. بعد از شستن دست و صورتم و عوض کردن لباسام جلوی فرهاد روی مبل نشستم و همونطور که نهال و بغل گرفته بودم سمسمه کردم توحیدو دیدم. فرهاد با تعجب گفت توحید؟ کجا دیدیش؟ ماجرا رو واسش تعریف کردم. فرهاد که فهمید شماره خونه رو بهش دادم کلافه از جا بلند شد و گفت نباید شماره خونه رو بهش میدادی. میتونه خیلی راحت آدرس رو پیدا کنه. کافیه بو ببره بچه‌ای که ازش حرف زدی نهاله. کلافه گفتم من که نمیدونستم توحیده. گفت بابت خسارتی که زدم یه شماره بدید تا هماهنگ کنم واسه صافکاری. منم چون مقصر بود بهش شماره دادم. اسممو که گفتم اون وقت خودش رو معرفی کرد و منو شناخت. فرهاد با ناراحتی گفت توحید همیشه مخالف جدایی من و بشرا بود. حتی بعد از طلاق خیلی سعی کرد من برگردم پیش بشرا. نهاله هم خیلی دوست داشت. چی بگم؟ امیدوارم متوجه نشه. اما توحید خیلی پیل است و احتمالاً به این راحتی دست از سرت بر نمیداره. فرهاد درست میگفت. توحید قصد نداشت به راحتی دست از سرم برداره. اینو فردای اون روز وقتی میخواستم نهالو برسونم مهد فهمیدم. قبل بیرون رفتن از خونه انگار حسی بهم گفت اول کوچه رو چک کنم. پنجره رو باز کردم و نگاهی به بیرون انداختم. در کمال تعجب توحیدو دیدم که جلوی ماشینش ایستاده بود و سرش رو پایین انداخته بود و داشت با کفشش روی زمین خط میکشید. با حرص پنجره رو بستم و رو به فرهاد که داشت حاضر میشد گفتم فرهاد توحید تو کوچه است. فرهاد سری تکون داد و گفت بهت گفتم پیل است. یا اون روز وقتی فکر کردی رفته دوباره تعقیبت کرده یا از روی شماره تلفن آدرس رو پیدا کرده. حالا چی کارش کنی؟ نهاله از رو زمین برداشتم و دادم بغل فرهاد و گفتم میرم دکش کنم. اینجوری که نمیشه عزیز من. امروز فرستادیش رفت. فردا و روزای دیگر رو چی کار میکنی؟ نمیشه که. با حرص گفتم چیه؟ انگار بعدت نمیاد باهاشون در ارتباط باشی. فرهاد نگاه دلخورش رو به هم دوخت و گفت چی میگی مهین؟ من برای فرار از دست این خانواده از خونه و زندگی و شهرم کندم. الان اگه ماجرای تو نبود هرگز بر نمیگشتم اهواز. پشیمون از حرفی که زده بودم زیر لب معذرت خواهی کردم و از خونه بیرون زدم. وارد کوچه که شدم چشمم به توحید خورد.
با دیدنم لبخندی پهنای صورت زد و سلام بلندی کرد و نزدیکم شد. هنوز نرسیده بود جلوی در که با خشم گفتم: مگه نگفتم همسرم حساسه؟ واسه چی داری واسم دردسر درست میکنی؟ خواهش میکنم برو. همسرم بفهمه شر به پا میشه. توحید با تعجب گفت: تو چت شده مهین؟ من و تو فامیلیمون یکیه. میتونی به همسرت بگی برادرتم. دندونامو به هم فشردم و گفتم: بعد همسرم نمیگه بعد از این همه وقت این برادر از کجا پیدا شد؟ وای توحید، داری واسم دردسر درست میکنی به خدا. توحید با کنجکاوی سرکی کشید و نگاهی تو خونه انداخت و گفت: بذار ببینم شوهرت کیه؟ خواهر ما رو بی کس و کار گیر آورده؟ بذار بهش بفهمونم که... حرفش رو قطع کردم و با جدیت گفتم: خواهش میکنم از اینجا برو. برو و دیگه اطراف زندگی من پیدات نشه. من نه نیازی به حامی دارم نه دنبال دردسرم. پس برو دنبال زندگی تو، فراموش کن منو دیدی. اینو که گفتم توحید کم خودش رو جمع و جور کرد و قدمی به عقب برداشت. زیر لب عذرخواهی کرد و خیلی زود سوار ماشینش شد و رفت. نفس راحتی کشیدم و برگشتم بالا. تو راه بله فرهادو دیدم. نهال و بغل گرفته بود. با عجله گفت: زود باش بریم که خیلی دیرم شده. اون روز به خیر گذشت. اما روزای بعد خیلی حواسم بود که توحید اطرافم نباشه و دعا می‌کردم دست برداره از دلسوزی بی خودشو درد سری واسم درست نکنه. چند روزی از اون ماجرا گذشته بود. تعطیلات بین دو ترم نزدیک بود و تصمیم داشتیم بریم سفر. می‌خواستیم بریم سمت شمال. مادرم و عمو فرید و پسرا هم قرار بود بیان اونجا تا بعد از مدت‌ها همدیگر رو ببینیم. حسابی دلم واسهشون تنگ شده بود و روز شماری می‌کردم تا هر چه زودتر بریم و همدیگر رو ببینیم. اسباب سفر رو جمع کردیم. فرهاد 10 روزی مرخصی گرفته بود و منم تقریباً 10 روز بین دو ترم زمان داشتم. روز جمعه بود و مشغول جمع و جور کردن وسایل بودم تا شنبه اول وقت حرکت کنیم. نهال یکم بیقراری می‌کرد. واسه همین فرهاد برده بودش پارک. داشتم لباسای نهال چک می‌کردم که کسی زنگ در رو زد. به سمت آیفون رفتم و به خیال اینکه فرهاده آیفون رو برداشتم و گفتم: بالاخره اومدی؟ بیا تو که کلی کار داریم. که صدای زنونه‌ای پیچید تو گوشم و نفسمو بند آورد. مهین، بشرام. با وحشت آیفون رو گذاشتم و سراسیمه به سمت پنجره رفتم. سرکی تو کوچه کشیدم. زن جوونی که مانتو تنش بود کنار یه زنی که چادر سرش بود ایستاده بود. حتما مادرش بود. زیر لب فحشی نثار توحید کردم و با عجله ساکو از وسط سالن جمع کردم و انداختم تو اتاق. نگاهی به اطراف انداختم. قاب عکس من و فرهاد و عکسی از نهال روی دیوار بود. سری همه رو برداشتم و گذاشتم تو اتاق. بعد در رو باز کردم. از اضطراب داشتم دیوونه می شدم. اگه فرهاد و نهال می اومدن و همه چیز لو می رفت، درد سرای منم شروع می شد. چند تا نفس عمیق کشیدم تا کمی به خودم مسلط شم. چند دقیقه طول کشید تا قامت بشرا و بعد اکرم خانم رو دیدم. اکرم خانم درست عین گذشته ها بود. با اخمایی در هم و چهره‌ای سرد. به سختی لبخندی زدم و سعی کردم آروم باشم. بشرا جلو اومد. بغلشو باز کرد و با محبت منو در آغوش کشید. وای مهین، چقدر دلم برات تنگ شده بود. به سختی گفتم: منم همینطور. بفرمایید تو. با اکرم خانومم روبوسی کردم و تعارف کردم بیام تو. و نیم نگاهی به خونه‌ای به هم ریختمون انداختم. اسباب بازیای نهال و وسایل خودم تو سالن بود. فقط فرصت کرده بودم عکس و وسایل سفر رو جمع کنم. دست باشه گفتم: ببخشید، من داشتم یکم خونه رو جمع و جور می‌کردم. بفرمایید بشینید. بشرا روی مبل نشست و رو به مادرش گفت: بشین مامان. بعدم رو کرد به من. از وقتی توحید گفت برگشتی دلم میخواست ببینمت. میگفت ازدواج کردی، یه بچه داری. چطور سر از اینجا در آوردی مهین؟ اکرم خانم با دقت نگاهی به اطراف انداخت. حدس میزدم شک کرده به چیزی. چون فرهاد پیگیر من شده بود و حتما اکرم خانم یه چیزایی فهمیده بود. اجازه بدید چای بیارم، میام حرف میزنیم. بشرا مانعم شد و گفت: بشین مهین جون. ما اومدیم خودتو ببینیم. نیومدیم واسه چای خوردن. اگه بدونی چقدر دلم برات تنگ شده بود از همون موقعی که با مادرت غیبت زد. بعدها مادرم گفت تو بمبارون بلایی سرتون اومده. ما هم که بچه بودیم و پیگیر نشدیم. مادرم هم کسی رو نداشت که پرسجو کنه راست و دروغ خبر رو بفهمه. نگاه معناداری به اکرم خانم انداختم و بی اختیار گفتم: راست و دروغ چه خبری رو؟ خبری که خود اکرم خانم پخش کرده بود. بشرا خندید و گفت: حالا گذشته. مادرم یه اشتباهی کرده، الانم پشیمونه. خدا رو شکر زندگی خوبی داری. مادرم هم اگه اون حرفو زد به خاطر زندگی من بود که خراب شد. خودمو متعجب نشون دادم و گفتم: یعنی چی خراب شد؟
بشرا پوزخندی زد. یعنی از فرهاد جدا شدم. آدم زندگی من نبود. خودخواه بود، موجی شده بود و اعصاب درستی نداشت. وقتی عصبانی میشد همه چیزو به هم میریخت. تحملش خیلی سخت شده بود. واسه همین برخلاف میل و علاقم ازش جدا شدم. چشمامو ریز کردم و با دقت نگاش کردم و گفتم بچه هم داشتین؟ بشرا کمی دستپاچه شد، اما سری خودشو جمع جور کرد و گفت نه بابا، ما تو عقد از هم جدا شدیم. اونم رفت دنبال زندگیش. انگار تو رو شیراز دیده بود و فهمیده بود مادرم بهش دروغ گفته. همینو بهونه کرد اومد منو طلاق داد. حالا من با همه بد و خوبش ساخته بودم و منتها فرهاد از اول دنبال بهونه‌ای بود که از دستم خلاص شه. منم گفتم چه بهتر. از اولم خطا کردم دل دادم به علاقه بچگیم و خودمو بدبخت کردم. نمیدونستم زندگی با همچین مردی چقدر سخته. نفس عمیقی کشیدم و تلاش کردم حرفی نزنم. چقدر راحت جلوم نشسته بود و دروغ میگفت. من تو اون مدتی که با فرهاد زندگی کرده بودم یه بارم رفتار بدی ازش ندیده بودم. گاهی که بیماریش عود میکرد خودش رو تو اتاق حبس میکرد و بعد از چند ساعت با خوردن دارو کمی آروم میشد و برمیگشت بیرون. در کل بیماری فرهاد اونقدر حاد نبود که زندگی رو مختل کنه و به قول خودش بعد از ازدواج با من مشکلش کم و کمترم شده بود. از طرفی من میدونستم تو زندگی فرهاد و بشرا چی گذشته و محال بود بتونم ذره‌ای از حرفای بشرا رو باور کنم. به هر سختیی که بود چیزی به روی خودم نیاوردم و راهی آشپزخونه شدم. باید فکری میکردم. فرهاد و نهال نباید با بشرا روبرو میشدن. سینی چای رو حاضر کردم و رفتم تو سالن. اکرم خانم با ورود من حرفش قطع شد و چشخوره‌ای به بشرا رفت. هدفشون از اومدن به خونم رو نمیفهمیدم. بعد دروغایی که اکرم خانم گفته بود اصلا درکش نمیکردم که چرا باید برای دیدنم بیاد. اکرم خانم استکان چایش رو برداشت و بی مقدمه گفت فرهادو کجا دیدی؟ دستپاچه شدم. من تو مطب دکتر دیدمش. منشی اونجا بودم یه مدت. اکرم خانم آهنی گفت و ادامه داد از ما چیزی برات نگفت؟ از زندگیش با بشرا؟ اول خواستم دروغ بگم، اما وقتی دیدم اونا با وقاحت جلوم نشستن و دارن دروغ میگن ترجیح دادم من راستشو بگم. واسه همین گلویی صاف کردم. چرا؟ اتفاقا یه چیزایی گفت. دخترشم دیدم. با خودش آورده بود مطب دکتر. یکی دو بارم دخترشو داد نگه دارم. خدا حفظش کنه. چه دختر قشنگ و آرومی. اینو که گفتم به آنی رنگ بشرا پرید و با صدای لرزونی گفت تو نهال رو دیدی؟ پوزخندی زدم و گفتم نهال که دختر تو نیست. هست. آخه الان گفتی از فرهاد بچه نداشتی. بشرا لب گزید و آهسته گفت نه، اون دختر من نیست. خیلی دلم میخواست هرچی از دهنم در میومد رو نثارش کنم. اون دختر مظلوم گناهی نکرده بود که این زن اون رو به فرزندی قبول نداشت. سعی کردم خونسرد باشم. پاروپا انداختم و گفتم من خیلی وقت ازدواج کردم. اکرم خانم، شما که باید بهتر بدونید. خودتون با همسرم تبانی کردید و اون دروغو به هم گفتید. همون موقع ازدواج کردم و بلافاصله صاحب یه دختر شدم. مدتی هم به خاطر دروغی که همسرم به هم گفته بود ازش دلخور بودم. اما کم کم فراموش کردم. الان به خاطر دانشگاه هم اومدیم اینجا. چون اینجا قبول شدم. نگران نباشید. من تهدیدی برای زندگی دخترتون نیستم. بشرا با تمسخر گفت تهدید؟ چی میگی مهین؟ من خیلی وقت از فرهاد جدا شدم. هیچ علاقه‌ای هم به اون دخترش ندارم. اگه اومدم اینجا فقط برای مرور خاطرات گذشته بود. توحید که گفت تو رو دیده دلم تنگ روزای بچگی شد. دلم خواست یه بار دیگه ببینمت. فکر می‌کردم میتونیم عین بچگی دوستای خوبی واسه هم باشیم. لبخند محوی زدم و گفتم متاسفم که نمیتونم. همسرم مرد حساسیه. دوست نداره من ارتباطی با آدمایی که تو گذشتم بودن داشته باشم. از اولم شرط اومدنمون به اهواز همین بوده. محمود از گذشته من خبر داره و اصلا دلش نمیخواد ردی از گذشته تو زندگیم باشه. اکرم خانم که اینو شنید مشکوک نگام کرد و گفت